اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیوی قبلی درباره گناه دوکری و دشنامددو لعنت کدو در خدمت شما بعضی مطالب بیان کردم. در منی روایات هم اگر توخنی تاریخ و اگر توخنی که اهل بیت علیهم السلام و پیروکارایشی و اصحابشی هیچ وقت کس دو نزدک. بسیار در موارد خاص مانندی که عمر سعد را و یزید را و بعضی از افرادهایی که اونها واقعا اسلام را میخواست نابود کنه اونها را مورد لعن قرار داده، لیکن اونها را ناسزایی که مادرش دو بیزنه یا پدرش دو بیزنه او دمنی روایت مو نمینگرنی. اصلا یگو کس تو بگی که حرام زاده، یگو کس تو بگی لعنت برستو و چون که او مخالفی نظر توسته ای دمنی روایاتی ترنم ده. ما قول داده بودم که چند داستان در خدمت شما بیان مونم. امروز میخوایم یک داستان در خدمت شما بیان کنم در سلسله همی که دو چقدر خطرناک است. عمرو ابن نعمان جعفی میگه که امام صادق علیه السلام یک دوست داشته، یک صحابیشی بود که وقتی امام صادق علیه السلام هر جایی که مو رفته ی همیشه کچی بودک و جدا هم نمیشد از امام. مگه وقتی که یک روز در امام صادق علیه السلام به محل به نام حذاین که رفتک، مگه ای دوست امام صادق علیه السلام که غلام شیم امرایشی بود. یک وقت میگنه که دمنی امزو بازار غلامی ازی آدم گم میشه و ای دنبال چی مورا ایلا بولب توغمونه که غلام پیدا نمیشه و میگنه که از اول بتونه که غلام شده رو مایه چهارم پنجم دفعه که توق منه بازو بعد میگه ای پسر زنی بدکار، یعنی همون که موموی نه حرام زاده. امام علیه السلام وقتی که ایره میشنوه ای کلمه را دست مبارک در پیشانی خو میزنه و میگه سبحان الله، تو ایره به مادر شکست نسبت دادی؟ مادر او کست تو را توغم که تو ورع نداری، تو تقواست نداری. ما خیال میکردم که تو تقوا داری، آلی تو تقوا نداری. او میگه که فدایتشون میگه امام مادر ازی کسته زندیق بوده و مادر ازی ملحد بوده، نکاح نمیکردن. امام صادق علیه السلام میفرماید که واقعا آیا تو خبر نداره که هر امت مطابق از خود یک نکاح مونه؟ یعنی حتی در جنگل افریقا که بعضیا اونجا اصلا اسلام نرسیده اونها هم از خود یک طریقه نکاح داره. عیسائی از خود یک طریقه نکاح داره. درسته که مطابق ازمو اونها صیغه نکاح جاری نمونن، لیکن در نظر امام صادق علیه السلام او را که دمزو مطابق شریعت خو نکاح بستمونه او جایز میشه برای چی؟ او را نمیتونه بگه که زناکار. لذا امام علیه السلام میگه تو چطور کسته د خود خو حق میدی که او نفر رفتی که د مادرش نسبت دادی، یعنی حرام زاده گفتی شیره. امروز مو شفتل ولی مردمار حرام زاده میگی. امروز مو شفتل ولی مردمار میگی که تو ولد زنا هستی. حرام زاده یعنی که مادر ازو خدای نخواسته، یعنی نعوذ بالله که یک مرد غیر رفته زنا کرده و ای اولاد پیدا شده. دیگه ای بسیار گناهشی عظیم است و ما باید توجه کنی طرف ازی مطلب که واقعا چرا ما تو را کی حق داده که بوری یگو کس دو بیزنی؟ تو را کی اختیار داده که یگو کس بور دو بیزنی؟ تو نظر خوب بگی؟ توهین منی دیگه کس را؟ سرتنبه تو مگی، جاهل تو مگی، لعنت کس کد حیوان تو تشبیه میدی شیره. واقعا ما خبر ندارم که چرا مو ایتر در این صورت حال مردم ازمو و جوانهای ازمو حتی بعضی از افرادهایی که خود هوشیار میگره مبتلا شده. پروردگار عالم و شما را از این گناه زبان، از آفات زبان مورا محفوظ بیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.